سلام دوستان عزیز، امروز با هم یه غذای سنتی درست میکنیم. سمت خراسان شمالی این غذا رو درست میکنن. کالجوش یا کم جوش. مواد لازمی که داریم: روغن، معمولا روغن زرد یا روغن حیوانی میگن، پیاز خرد شده 1 عدد، ریحون، نعنا از هر کدوم 1 قاشق پر غذاخوری، زردچوبه نصف قاشق، فلفل به اندازه‌ای که دوست دارین غذاتون تند باشه و مقداری نمک. گردوی خرد شده، گوجه فرنگی به 2 حالت میتونیم درست کنیم، یا قشنگ خوردش میکنیم، نصفشو من میخوام پوره کنم تو مخلوط کن میریزم پوره بشه، نصفش هم همینجوری خرد کرده میریزیم بپزیم. کمه بهش میگن، یا ماستی که توی پوست گوسفند دوغ میریزن، دوغ جوشیده شده، ماست جوشیده شده میریزن توی پوست، به مرور آب این بره. خیلی زمان میبره تا این درست بشه، بیشتر از عصاره دوغ گرفته میشه درست میشه، و مقداری هم دوغ برای رقیق کردنش. من هم از دوغ استفاده میکنم، هم از این ماست آب گرفته. اینو میریزم توی مخلوط کن، یه مقدار آبم بهش اضافه میکنم به اندازه مزه‌ای که بخوام، رقیق باشه یا غلیظ ترش، یا ترشیش خیلی کم باشه. معمولا ترش میخورن این غذا رو. عزیزان ما اینجا روغنمون رو آب میکنیم، روغن زرد خیلی خوش عطر و خوشبو. بعد پیاز رو بهش اضافه میکنیم، منتظر میشیم پیازمون قشنگ سرخ بشه. عزیزان همونطور که می‌بینید پیاز من داره سرخ میشه. اینجا یه توضیح بدم، بعضیا با دوغ درست میکنن این غذا رو، یا اینکه ماستی که تو خونه میگیری چند روز میمونه ترش میشه، میتونین دوغش کنین و باهاش این غذا رو درست کنین. حتما نباید با اون ماست سنتی که دو عصاره دوغه با اون درست کنین. هر دوغ ترشی میتونید درست کنین. اگه میخواین با دوغ درست کنین، اینجا که پیازتون داره طلایی میشه 1 قاشق آردم بهش اضافه میکنین. آرد برای اینه که دوغی که میریزید توی قابلمه میبره و شکل بدی به غذامون میده، آب و دون جدا میشه. قبل اینکه گوجه اینا رو بهش اضافه کنیم، آرد رو به این اضافه میکنیم، تفتش میدیم، بعد گردومون رو اضافه میکنیم. ولی چون من از اون ماست استفاده کردم دیگه نیاز نداره. گردومون یه تفتی میدم. اگر موقعی که دوغتونم دارین هم میزنین، یه دونه تخم مرغ قشنگ هم بزنید یا تو همون مخلوط کن بریزید که با اون ماست یا دوغ قشنگ مخلوط بشه و جلوی بریده شدنش رو بگیره. گردومونم که یه تفت خورد، پیازمونم که قشنگ طلایی شده، حالا زردچوبه و نعنا و ریحونمون رو بهش اضافه میکنیم. در اینجا اگر دوست داشتین غذاتون تند باشه و بچه‌ای نداشتین که غذایتون دوست نداشته باشه، فلفلتون هم بهش اضافه میکنید. میتونین با گوجه‌تون 1 قاشق رب هم اضافه کنید. اگر نه فقط گوجه رو میریزیم، پوره گوجه‌مون هم که توی مخلوط کن ریخته بودیم اینجا بهش اضافه میکنیم. میتونید پوست گوجه رو دوست نداشتید، میتونید قبل از خرد کردن پوست گوجه رو قشنگ بگیرید، ولی اگه مشکلی هم نداشتید با پوستم، خب بعضی پوست گوجه دوست ندارم. الان در این ظرف میذاریم 10 دقیقه بجوشه تا گوجه هامون قشنگ بپزه.
عزیزان همینجور که میبینید گوجه فرنگی ما کاملا پخته و به روغن افتاده. اینم از دود ما که ریختیم ماست یا کمه ای که بهتون گفتم دوغ درستش کردم. بهش یه نوع سوپ هم میشه گفت، پیش غذا هم میشه گفت. دوغو که ریختیم توی قابلمه منتظر میشیم تا قشنگ داغ بشه، کف میکنه میاد بالا. این نوع ماست رو نباید بذاری که غل بزنه، در حد همین که کف کرده قبل از این که غل بزنه زیرشو خاموش میکنیم. این ماست یا کمه که میگم. ولی دوغ رو میریزیم، دوغو که اضافه کردین همینجور مدام هم بزنید تا جوش بیاد. دوغه که جوش اومد 1 دقیقه 2 دقیقه که قل کرد اون موقع دیگه آماده است و خاموش میکنید. ولی این کمه نباید جوش بیاد، قبل از قل زدن باید خاموش بشه. ما منتظر میشیم که تا آماده بشه. مزه‌ش هم به ذائقه خودتون میتونید بچشید. ترش دوست دارید، اگه ترشیش کم باشه میتونید آب بهش اضافه کنید. دوغ یا ماستتون ترشه یا اگه از این ماستا پیدا کردین و خواستین استفاده کنین دیگه طعمش باید بچشید و به ذائقه خودتون ترش و شیرینیشو همونقدر درست کنید.